اگر پختن باقلوا براتون کار مشکلیه، این شیرینی فوق‌العاده خوشمزه و بی‌نظیره و میتونید به جای باقلوا یا حتی زولبیا و بامیه برای این ایام پیش رو استفاده کنید. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. این شکرپاره یه شیرینی ترکی فوق‌العاده پرطرفداره که میتونید برای ایام ماه رمضان و عید ازش استفاده کنید و از خوردنش لذت ببرید. بافت داخل این شیرینی فوق‌العاده نرم و لطیف رو ببینید. حتی اگر مبتدی هم هستید قول میدم که این شیرینی خیلی عالی در میاد. پس با من همراه باش تا این شیرینی فوق‌العاده بی‌نظیر رو با هم آماده کنیم. دوستان اگر زیرنویس ویدیوها مانع دیدن ویدیو میشه، پیشنهاد میکنم که از بالا سمت چپ گزینه CC رو غیر فعال کنید تا زیرنویس ها برای شما نمایش داده نشه. خب بریم سراغ آماده کردن شهد این شیرینی. 1.5 لیوان شکر، 1.5 لیوان آب و 2 تا 3 تا دونه هل شکسته رو میندازیم داخل قابلمه و بعد هم میذاریم روی حرارت متوسط تا شکر کم کم حل بشه و مایمون به جوش بیاد. اول لازم نیستش که شما قاشق بزنید داخل قابلمه، بهتره که شکر حل بشه و بیشتر شکر که حل شد میتونید قاشق بزنید و مابقی موادتون رو هم بزنید تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. بعد از اینکه به این مرحله رسید و جوش اومد، زعفرون رو اضافه میکنیم و برای اینکه شکرک نزنه من یه مقدار فرچه رو داخل آب میزنم و اطراف این محلول رو با آب تمیز میکنم. ببینید این کار باعث میشه که شهد شما دیگه دچار شکرک نشه. بعد از اینکه یک مقدار حدود 5 دقیقه از جوشیدن این شربت گذشت، من 1/8 قاشق چایخوری بهش جوهر لیمو میزنم یا 1 قاشق سوپخوری آب لیمو و بعد از اینکه اون مواد رو اضافه کردید بهش حدود 10-15 دقیقه اجازه میدید تا بجوشه تا زمانی که یه مقدار شهد شما غلیظ بشه. ببینید نیازی نیستش که خیلی زیاد شهدتون غلیظ بشه مثل شهد زولبیا و بامیه. یک مقدار باید رقیق تر از اون شهد برش دارید. من جوهر لیمو رو اضافه کردم و 10-15 دقیقه اجازه میدم تا شربتم غلیظ بشه. حالا توی این فاصله میریم موادمون رو آماده میکنیم. 1 دونه تخم مرغ کامل و 1 دونه سفیده تخم مرغ رو داخل ظرف میندازم و پودر قند به میزان 100 گرم میریزم داخل ظرف و 100 گرم روغن مایه رو بهش اضافه میکنم. 100 گرم روغن مایه معادل 1/2 پیمانه هست و 100 گرم پودر قند معادل 1/2 پیمانه سرپر. نوک قاشق چایخوری وانیل رو هم اضافه کردم و با همزن خیلی خوب هم میزنم تا تخم مرغ ها و پودر قند کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. این شیرینی فوق‌العاده راحت آماده میشه و یه گزینه خیلی خوبی برای سفره‌های افطار، دور همی و مراسم نوروزتون هست. ما نیاز داریم به آرد سمولینا. 120 گرم آرد سمولینا رو که معادل 3/4 پیمانه میشه رو میریزیم داخل مخلوطمون و هم میزنیم تا حدی که به این مرحله برسه. آرد سفید رو به همراه نوک قاشق چایخوری نمک به مواد اضافه میکنم. 260 گرم آرد سفید نیاز داریم که معادل حدوداً 2 پیمانه میشه و من همه آرد رو به یک باره اضافه نمی کنم. همیشه گفتم که میزان آبخوری آردها با هم متفاوته. ممکنه شما کمتر از این مقدار و یا حتی بیشتر از این مقدار نیاز داشته باشید. پس حتما اول چند قاشق از آردتون رو نگه دارید، خمیرتون رو ورز بدید، جمع کنید. اگر دیدید نیاز بود مابقی آرد رو اضافه کنید. ببینید من حدود 2 پیمانه آرد رو استفاده کردم و خمیر من باید یک همچین بافتی داشته باشه. وقتی که شما خمیر رو باز میکنید یه خمیر خیلی لطیف و خمیری هستش که ترک هم نداره و کاملا هم منسجمه. این خمیر رو من داخل نایلون به مدت 1 ربع داخل محیط آشپزخونه بهش استراحت میدم. فر رو توی این مرحله
روشن میکنم با دمای 170 درجه و میذارم حدود 1 ربع تا کاملا فرم داغ بشه. بعد از اینکه 1 ربع گذشت حدود 30 گرم از خمیر رو بر میداریم و بهش شکل میدیم. من سر و ته این شیرینیم رو یه مقدار باریکتر میکنم. این شیرینی به حالت دوکی شکل در میاد و زیاد نباید خمیرتون ضخامت داشته باشه. حدوداً نیم سانت یا 7 تا 8 میل ضخامت این خمیر باشه کافیه، چون وقتی میذارید داخل فر بزرگتر میشه و پف میکنه. حتما کف سینی رو یه مقدار کم چرب کنید، خیلی کم باید چرب کنید و بعد خمیرها رو که میچینید داخل سینی فر باید هر یک دونه شیرینی رو که داخلش میذارید روی شیرینی رو بپوشونید، چون این شیرینی در معرض هوا که قرار میگیره خیلی زود خشک میشه و سطح کارتون رو خراب میکنه. پس شیرینی ها رو که چیدید و نایلون پهن کردید، بعد از اینکه کارتون تموم شد روی شیرینی ها رو با یه دونه زرده تخم مرغ و یه قاشق غذاخوری یا کمتر شیر و مقداری زعفرون یا رنگ خوراکی با هم مخلوط کنید و روی شیرینیاتون رو رومال بزنید. بعد از اینکه رومال کردید با چنگال روی شیرینی رو به این شکل که میبینید خط میندازید. دوستان استاندارد این رسیپی اینه که خمیر رو 30 گرمی در نظر بگیرید و من هم این کارو کردم، اما به نظر من اگر برای ایام عید یا ماه رمضان میخواید استفاده کنید بهتره که خمیرتون رو بین 15 تا 20 گرم در نظر بگیرید که تعداد شیرینی هاتون بیشتر بشه و یه مقدار از لحاظ حجمی هم کوچیکتر باشه. شیرینی رو من داخل فر قرار میدم، فری که از قبل کاملا گرم شده، به مدت 30 تا 40 دقیقه. بعد از اینکه زیر شیرینی هاتون یه مقدار طلایی شد و یک مقدار خود شیرینی هم رنگ گرفت دیگه کافیه و میتونید گریل بالا رو حدود 1-2 دقیقه روشن کنید. مراقب باشید که روی شیرینی هاتون نسوزه و بعد از 1-2 دقیقه خارج کنید و زمانی که شیرینی داغ هست شهدی که به دمای محیط رسیده رو بهش اضافه کنید و اجازه بدید که حدود نیم ساعت این شیرینی تا 1 ساعت داخل شهد بمونه و این شربت رو به خودش جذب کنه. اگر به این دست شیرینی ها علاقه دارید به شدت پیشنهاد میکنم که این آموزشی رو که اینجا لینکش رو براتون گذاشتم رو ببینید. یه شیرینی مغزدار شربتی فوق العاده خوشمزه که مطمئنم عاشقش میشید. خدا نگهدار.